اگه بدونی که خیلی از باورهایی که درباره رابطه عاطفی داری اشتباهن، چه حسی پیدا می‌کنی؟ خیلی از آدم‌ها تا وقتی که کار از کار نگذشته متوجه این واقعیت‌های سخت نمیشن. مثلا یه روز بیدار میشی و دیگه حس اون روز اولو نداری. گاهی آدمی که دوستش داری همون چیزیه که باعث رنجت میشه و عشق به تنهایی کافی نیست. این ویدیو درباره اون حقیقت‌هاییه که هیچ کس دوست نداره بهشون فکر کنه، اما اگه ندونیشون یک روز باهاشون برخورد میکنی و اون موقع ممکنه خیلی دیر شده باشه. پس تا آخر این ویدیو با من باشید، چون ممکنه چیزی که امروز یاد میگیرید رابطتون رو نجات بده. سلام، به تاتاسایک خیلی خوش برگشتید. من روانشناس بالینی هستم و امروز قراره که یک سری واقعیت‌های جالب رو توی رابطه بهتون بگم. بعضی از مشکلات هیچ وقت حل نمیشن، فقط مدیریت میشن. دکتر جان گاتمن یکی از بزرگترین محققان روابط عاطفیه و توی تحقیقاتش روی بیش از 3000 تا زوج فهمیده که 69% از مشکلات زوجها حل نشدنی هستن و ناشی از تفاوت‌های شخصیتیشون، ارزش‌هاشون یا سبک زندگیشونن. اما تفاوت زوجهای موفق و ناموفق اینه که زوجهای موفق یاد میگیرن که این مشکلات رو مدیریت کنن، نه اینکه همدیگر رو تغییر بدن. مثلا تصور کنید که یکی از شما یک آدم خیلی برونگراست و یکی از شما خیلی درونگراست و این تفاوت هیچ وقت از بین نمیره، ولی میتونید راههایی پیدا کنید که دوتاتون احساس راحتی کنید. مثلا به جای اینکه یکی همیشه مهمونیای بزرگ بره و اون یکی همیشه تو خونه بمونه، میتونید بعضی وقتا توی یک سری دوره همیهای کوچیکی شرکت کنید که برای دوتاتون قابل تحمل تره. 2. عشق کافی نیست. فیلم ها به ما یاد دادن که عشق همه چیز رو حل میکنه، اما حقیقت تلخ اینه که عشق فقط سوخت اولیه رابطه است. مطالعات استرنبرگ درباره نظریه مثلث عشق نشون داده که عشق پایدار از 3 تا مؤلفه تشکیل شده: صمیمیت، شور و شوق و تعهد. اما مشکل اینجاست که عشق تنها بدون تعهد، بدون مهارت‌های ارتباطی نمیتونه یک رابطه رو حفظ کنه. مثل یه ماشینی که با بنزین پر شده ولی راننده بلد نیست چطور اونو برونه. یکی از حقیقت‌های سخت اینه که رابطه‌های سالم و طولانی مدت به طور طبیعی کسل کننده میشن. یک حقیقت عجیب درباره رابطه ها اینه که اوایل هر رابطه شبیه یک بازی ویدیویی جدید میمونه. هیجان داره، همه چیز تازه و غیر قابل پیش بینیه و دلت میخواد که همیشه بازی کنی. این حس به خاطر هورمون‌هایی مثل دوپامینه که تو رو سرشار از انرژی و اشتیاق میکنه. اما بعد از یه مدت این هیجان فروکش پیدا میکنه و مغزت میره سراغ یه فاز جدید که به جای دوپامین اکسیتوسین ترشح کنه، هورمونی که بیشتر از هیجان احساس امنیت و آرامش میده. و اینجاست که خیلی‌ها اشتباه میکنن و فکر میکنن که چون دیگه اون هیجان اول رابطه رو ندارن یعنی عشق از بین رفته. به خاطر همینه که بعضیا هی از یه رابطه به یه رابطه دیگه میرن، دنبال اون حس و هیجان اولیه رابطه هستن. اما عشق واقعی فقط اون آتیش تند اولش نیست، بلکه یک گرمای موندگاره. اگه یاد بگیرید چطور توی رابطه سالم تازگی و جذابیت رو حفظ کنی و دوباره احیا کنی، احتمالاً خوشحال‌تر میمونی. عاشق شدن یک فرایند شیمیاییه، ولی عاشق باقی موندن یک مهارته. 4. رابطه مثل حساب بانکی عاطفیه. اگه فقط برداشت کنیم ورشکست میشیم. جان گاتمن توی تحقیقاتش نشون داده که زوجهای موفق به ازای هر تعامل منفی حداقل 5 تعامل مثبت دارن. اگه همیشه انتظار دارید که شریک عاطفیتون به شما محبت کنه و خودتون هیچ قدمی برنمی دارید، این رابطه کم کم از بین میره. پس گاهی خودتون هم اولین قدم رو بردارید.
5. شما هیچ وقت کاملا طرف مقابل رو نمیشناسید. هر انسانی در طول زندگیش تغییر میکنه. حتی اگه کسی رو 10 سال بشناسید، تضمینی نیست که همون آدم بمونه. رابطه مثل خوندن یک کتاب 1000 صفحه‌ایه. شما ممکنه صدها صفحه رو خونده باشید، اما هنوز هم فصلایی وجود دارن که حتی از وجودشون هم خبر نداشته باشید. این یعنی اینکه رابطه همیشه نیاز به کشف و سازگاری داره. 6. فداکاری یک حد مشخصی داره. اگه از خودتون بگذرید، خودتون از دست میدید. فداکاری خوبه، ولی تا وقتی که خودتو توی مسیر گم نکنی. اگه توی یک رابطه همیشه خواسته های طرف مقابل رو اول بذاری، به مرور خودت و نیازهاتو فراموش میکنی. این اسمش عشق نیست، بلکه از بین بردن خودته. یه رابطه سالم جاییه که هر دو نفر برای هم دیگه ارزش قائل بشن، نه اینکه یکی خودشو قربانی کنه تا اون یکی راضی بشه. اگه برای نگه داشتن یک رابطه مجبور شدی که خودتو نادیده بگیری، بدون که اون رابطه ارزش نگه داشتن رو نداره. چون رابطه سالم معامله برده، نه اینکه یکی همیشه ببره و یکی همیشه ببازه. 7. رابطه جایی نیست که خود ناقص شما رو درمان کنه. مطالعات روی زوجهایی که دارای الگوهای وابستگی ناسالم هستن نشون داده که آدمهایی که زخمهای عاطفی حل نشده دارن بیشتر جذب روابط ناسالم میشن. رابطه درمانگر شما نیست. شما باید روی خودتون کار کنید. اگه با این تصور وارد رابطه بشید که وقتی کسی که واقعا عاشقشم رو پیدا کنم دیگه همه مشکلاتم حل میشه، در حقیقت توی یک مسیر پر از ناامیدی قدم گذاشتید. رابطه سالم ترکیب 2 آدم سالمه. اگه توی لیوانی که شکسته آب بریزید، ازش آب چکه میکنه. پس اگه خودتون کامل نباشید، رابطه نمیتونه شما رو ترمیم کنه. 8. جذابیت کمرنگ میشه مگر اینکه روی اون کار کنید. زوجهایی که سالهاست کنار همن یهویی متوجه میشن که دیگه برای هم جذابیتی ندارن. دلیلش این نیست که رابطه محکوم به سرد شدنه، بلکه به خاطر اینه که رابطه بدون تلاش مثل یک گیاهیه که بهش آب ندیم. مطالعات نشون داده که انجام دادن کارهای هیجان انگیز با شریک عاطفی جذابیت رو زیاد میکنه. یعنی برای اینکه جذابیت رو توی رابطتون زنده نگه دارید، باید با همدیگه تجربیات جدیدی داشته باشید. خیانت همیشه از یک اتفاق بزرگ شروع نمیشه. یک روان درمانگر خیلی مشهور میگه که خیانت همیشه با رابطه فیزیکی شروع نمیشه، بلکه از یک شکاف عاطفی کوچیک شروع میشه. بی‌توجهی‌های کوچیک میتونن زمین ساز خیانت باشن. معمولاً از یک صحبت ساده، از یک درد و دل با کسی که پارتنر خودمون نیست و حتی از یک احساس ناگفته شروع میشه. دیوارهای رابطه عاطفی وقتی فرو میریزن که اون ترک‌های کوچیک دیوار نادیده گرفته شدن. 10. اون بیرون هیچ کس وجود نداره که 100% شبیه تو و ایدئالت باشه. حتی اگر به تو یه گل بدن و بگن که شریک عاطفی ایدئالتو با دستای خودت بساز، باز همون دقیقاً چیزی نمیشه که توی ذهنت داشتی. بهترین حالتش اینه که حداقل 60 تا 70% معیارهای مهم تو داشته باشه. از بین 5 معیار اصلیت حداقل 3 برآورده بشه. اما یک نکته مهمی اینجاست که اینکه هیچ کی بی نقص نیست به این معنی نیست که هر نقصی قابل چشم پوشیه. تفاوت بین نقص‌های طبیعی و ویژگی‌های آسیب زننده چیزی نیست که بتونیم نادیدش بگیریم. مثلا یک آدم ممکنه که فراموشکار باشه یا دقیقاً همون واکنشی که تو انتظار داری رو نشون نده. اینا جزء تفاوت‌های طبیعی آدم هست. اما اگه این نقصه شامل چیزهایی مثل اعتیاد، خیانت‌های مکرر، شکاکیت‌های بیمارگونه یا خشونت باشه، اینا دیگه صرفاً نقص نیستن، بلکه یک سری پرچم قرمزن که نشون میدن باید از اون رابطه خارج بشی. خب در نهایت این که رابطه ها شکست میخورن، ولی نه به خاطر نبود عشق، بلکه به خاطر ندونستن این واقعیت ها.
اگه میخواید رابطه سالم تری داشته باشید، این ویدیو رو ذخیره کنید و بفرستید برای کسی که براش مهمه. ممنون که تا اینجای ویدیو اومدید. اگر این محتوا رو دوست داشتید با لایک و کامنتتون حتما بهم نشون بدید و برام بنویسید که دوست دارید ویدیوهای بعدی توی چه زمینه‌ای باشه. تا ویدیوی بعدی مراقب ذهنتون و رابطتون باشید.